سلام عرض می‌کنم خدمت همه شما عزیزان. ببخشید یه مقدار با تأخیر شروع شد. گویا خیلی از دوستان نرسیدن هنوز بیان، ترافیک بوده. من خیلی وقتتون رو نمیگیرم. اولا خیلی خوشحالم که تونستیم جلسه سوم از گروه رو برگزار کنیم. این دفعه هم باز با حمایت گروه آواتک خیلی زحمت کشیدن و جناب آقای غفاری و آقای سلطانی که زحمت هماهنگی‌های گروه این جلسه گروه رو کشیدن. من خیلی سریع برنامه امروز رو خدمتتون عرض می‌کنم که بیشتر از این وقتتون گرفته نشه. ایشالا به مدت 1 ساعت در خدمت سرکار خانم مهندس شاکری هستیم در رابطه با فیزیکال استندبای. بعد از اون به مدت 1 ساعت از ساعت حالا هر موقع که ارائهشون بعد از 1 ساعت تموم بشه، جناب آقای مهندس سعید حسن‌پور در رابطه با اوراکل اپکس و یه نیم ساعت استراحت خواهیم داشت و بعد از اون هم در خدمت جناب آقای مهندس مسعود حاجی حسن‌پور هستیم در رابطه با دیزاستر ریکاوری. من خیلی وقتتون رو نمیگیرم. در نهایت هم یه نیم ساعت احتمالاً یه جلسه‌ای خواهیم داشت که دوستان اگر سوالی در رابطه با گروه دارن بپرسن و بعد از پایان هر ارائه هم اگر سوالی بود میتونن از دوست ارائه دهندمون در خدمتشون باشیم و ازشون سوالو بپرسیم. دعوت میکنم از سرکار خانم مهندس شاکری تشریف بیارن تا ارائهشون رو در خدمتشون باشیم. سلام خدمت همگی. من راهله شاکری هستم. من حدود 5 ساله که توی زمینه اوراکل دارم کار میکنم. 1 سال تقریبا دیولپر بودم و 4 سالم هست که تو زمینه کارهای ادمینی فعالیت میکنم. در حال حاضرم توی شرکت رایان هم‌افزا DBA هستم که توی زمینه کارگزاری‌های بورس خدمات میده. من امروز قرار بود فقط در مورد فیزیکال استندبای صحبت کنم که چون حالا از نظر کانسپتی و اینا این کلا انواع استندبای ها یه سری مشترکاتی با هم دارن، تصمیم گرفتم کلا در مورد دیتا گارد و انواع استندبای صحبت داشته باشم و یه اشاره در مورد فیزیکال استندبای دیتا، پیاده سازی فیزیکال استندبای دیتابیس. دیتا گارد برای اولین بار تو اوراکل 9i معرفی شد. قبل از اونم توی اوراکل 8 ما اوراکل استندبای رو داشتیم که البته ویژگی‌های اون خیلی محدودتر از اوراکل دیتا گارد بود. پیکربندی دیتا گارد شامل 2 دسته کلی میشه که یکی پروداکشن دیتابیس یا دیتابیس پرایمری مون هست و دیتابیس های استندبای. دیتابیس پروداکشن یا پرایمری همون دیتابیسیه که به وسیله اکثر اپلیکیشن ها قابل دسترسیه و اپلیکیشن ها از اون استفاده میکنه. و دیتابیس های استندبای که در اول کار میتونن از کپی دیتابیس اصلی ایجاد بشن. شما توی 11G ریلیز 2 میتونید تا حد اکثر 30 تا استندبای ایجاد کنید. و اینکه توی کانفیگوریشن دیتاگارد دیتابیس ها با استفاده از نتورکینگ پروداکت اوراکل یعنی اوراکل نت به هم متصل میشن و اینکه کجا میتونید اینا رو کانفیگ کنید از این لحاظ هیچ محدودیتی نداره. یعنی میتونید دیتابیس استندبایتون رو دقیقاً روی همون سیستمی نصب کنید که دیتابیس اصلیتون هست و دیتابیس اصلیتون هست یا اینکه روی یه جایی نصب کنید که از لحاظ جغرافیایی فاصله خیلی زیادی با دیتابیس هست. مثلا یه سری از شرکت‌ها هستن که یه دیتا سنتر دیگه دارن و میتونن دیتا گاردشون رو روی یه جایی که مثلا فاصله زیادی نصب کنن که موقعی که مشکل پیش بیاد بتونن از اون استفاده کنن. دیتا گارد کلا روی 3 تا موضوع اصلی تمرکز داره که دیتا پروتکشن، دیتا اویلیبیلیتی و دیتا ریکاوری. یه مسئله که امروز خیلی توی سایت ها اهمیت داره مسئله
های اویلیبیلیتی و کم کردن زمان دان تایم. کلا دو نوع دان تایم ممکنه تو سایت ها اتفاق بیفته: دان تایم های پیش بینی شده و دان تایم های پیش بینی نشده. پیش بینی شده مثل انواع آپگریدهای سخت افزاری و نرم افزاری که ما ممکنه هم روی سیستم عامل یا دیتابیس ما ممکنه داشته باشیم، و دان تایم های پیش بینی نشده مثل انواع فیلرهایی که ممکنه اتفاق بیفته. حالا ممکنه خطایی باشه که کاربر مرتکب میشه، یا اینکه کلا یه مسئله خیلی مهم باشه، مثلا از دست دادن کل دیتابیس. دیتاگارد با کانفیگوریشنی که داره کلا میتونه به کم کردن زمان دان تایم و بالا بردن اویلیبیلیتی کمک کنه. و اینکه توی مواردی شما میتونید دیتاگارد رو جوری کانفیگور کنین که دیتا لاس رو به صفر برسونید. ما سه نوع استند بای دیتابیس داریم که فیزیکال استند بای دیتابیس، لاجیکال استند بای دیتابیس و اسنپ شات استند بای دیتابیس. فیزیکال استند بای دیتابیس در واقع در اول از کپی دیتابیس اصلی ایجاد میشه، از بکاپی که از دیتابیس اصلی میگیریم. بعد از لحاظ ساختاری هیچ تفاوتی با دیتابیس اصلیمون نداره. ردوها از دیتابیس اصلی به دیتابیس استندبای از طریق اوراکل منتقل میشن و دیتابیس استندبای، فیزیکال استندبای، از طریق اپلای کردن اون ردوها با دیتابیس اصلی سینک نگه داشته میشه. و اینکه از اوراکل 11G شما میتونید اگه اوراکل دیتاگارد داشته باشید میتونید فیزیکال استندبایتون رو اوپن ریدونی کنید و برای کارهای گزارشگیری و بکاپ گیری از اون استفاده کنید. و یه سری ویژگی‌ها داره، اینکه چون فیزیکال استندبای دیتابیس دقیقاً شبیه دیتابیس اصلیتون هست، شما میتونین اگه یه مشکلی روی سایت اصلیتون پیش اومد به دیتابیس استندبای سویچ کنید و از اون استفاده کنید. پس یکی از مواردش دقیقاً های اویلیبیلیتی و دیتا پروتکشن. و اینکه هیچ محدودیتی از لحاظ دیتا تایپ هایی که میتونید استفاده کنید، انواع جداول یا انواع دستورات DML و DDL که روی دیتابیس پرایمری زده میشه، هیچ محدودیتی وجود نداره. و همونجور که گفتیم اگه دیتاگارد داشته باشیم، فیزیکال استندبای دیتابیس رو میتونید اوپن ریدونی کنید که این و از اون برای کارهای بکاپ گیری و گزارشگیری استفاده کنید که این منجر به این میشه که باری که روی دیتابیس اصلیتون هست کاهش پیدا کنه. و اینکه چون فیزیکال استندبای دیتابیس توی پایین ترین سطح، یعنی اپلای کردن ردوها دیتابیس اصلی رو با دیتابیس فیزیکال سینک نگه می‌داره، برای شما پرفورمنس خیلی بالا دارید، چون اصلا درگیر اجرای دستورات SQL و از این حرفا نمیشه. دومین نوع استندبای لاجیکال استندبای. لاجیکال استندبای اول میتونه از کپی دیتابیس اصلی بازم ایجاد بشه، ولی بعدش میتونه ساختارش تغییر کنه، یعنی هیچ لزومی نداره که از لحاظ ساختاری دقیقا شبیه دیتابیس اصلی باشه، ولی از لحاظ منطقی کاملا شبیه دیتابیس اصلی. توی این نوع از استندبای هم ردوها از دیتابیس اصلی توسط اوراکل به دیتابیس استندبای منتقل میشن و این ردوها با استفاده از تکنولوژی لاگ ماینر یعنی دستورات SQL تبدیل میشن و اون دستورات SQL روی دیتابیس لاجیکال استندبای اپلای میشن، اجرا میشن در واقع. بنابراین لاجیکال استندبای همیشه تو حالت اوپنه. البته اون تیبلایی که قراره کار مثلا اپلای کردن ردوها رو انجام بشه هیچ وقت نمیتونن به صورت کامل اوپن ریدورایت باشه، یعنی اوپن ریدوریه. بنابراین و اینکه شما پس میتونید از لاجیکال استندبای دیتابیس برای کار گزارشگیری و کار مثل دیتا ورهاوس و این چیزا استفاده کنید
و برای اینکه پرفورمنس گزارشاتون رو بالا ببرید میتونید یه سری ایندکس ها و متریالایزد ویو های اضافه تری روی لاجیکال استندبای دیتابیس ایجاد کنید. فقط این چیز وجود داره که لاجیکال استندبای دیتابیس کلا یه سری محدودیت ها داره، هم در نوع دیتا تایپی که میتونید استفاده کنید، هم انواع جداولی که میتونید استفاده کنید و هم دستورات DML و DDL که ممکنه بتونید بزنید. بنابراین وقتی میخواین ازش استفاده کنید باید بیزینس و سایتتون رو در نظر بگیرید و در مورد محدودیت یه فکری برای دیتابیستون بکنید. سومین نوع استندبای دیتابیس اسنپ شد استندبای دیتابیس که مثلا موقعی پیش میاد که شما میخواین یه تستی مربوط به دیولپ روی دیتابیستون انجام بدین، بعد میخواین که روی دیتابیس اصلیتون که هیچی میخواین مثلا فیزیکال استندبای دیتابیس رو استفاده کنین چون دقیقا مشابه دیتابیس اصلیتونه، ولی این مشکل هم داره که نمیخواین فیزیکال استندبای دیتابیستون رو کاملا مثلا منهدم کنین و یه دونه تست انجام بدین. در چه حالتی میتونه از اسنپ شات استندبای دیتابیس استفاده کنید که وقتی شما این دستور رو میزنید، یه دستور رو میزنید که فیزیکال استندبایتون به اسنپ شات تبدیل میشه، اسنپ شات استندبای تبدیل میشه و از اون لحظه به بعد باز هم رادیوها از سمت پرایمری به سمت استندبای منتقل میشن، فقط رادیوها دیگه اپلای نمیشن. از اون لحظه که شما فیزیکالتون رو به اسنپ شات تبدیل میکنین همه وضعیت حافظه و دیتابیس شما حفظ میشه. بعد شما میتونید همه تغییراتی که میخواین، تستایی که میخواین انجام بدید، بعد دوباره فیزیکالتون رو به اسنپ شاتتون رو به فیزیکال تبدیل کنید و انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده، شما به لحظه قبل برگردید و همه اون تغییراتی که بودن، همه اون رادیوهایی که منتقل شدن اپلای میشن. فقط این مشکل وجود داره که تو زمانی که شما این تغییر رو انجام دادید، یعنی فیزیکالتون رو به اسنپ شات تبدیل کردین، دیگه دیتابیس فیزیکالتون ممکنه نه حتما یه فاصله رو داره و با دیتابیس اصلیتون و ممکنه خب توی به دیتاتون آسیب بزنید و اگه دیتابیس استندبای دیگه داشته باشین که اصلا مشکلی پیش نمیاد. یه سری سرویس ها توی دیتاگارد وجود دارن که ردو ترانسپورت سرویس، اپلای سرویس و رول ترانزیشن. ردو ترانسپورت سرویس سه تا کار مهم رو انجام میده. یکی انتقال ردوها از فیزیکال از دیتابیس پرایمری به استندبای، یکی ریزالو کردن گپی که ممکنه بین پرایمری و استندبای رخ بده و یکم اینکه اگه یه آرکایوی توی استندبای گم بشه یا کراپ بشه، میاد به طور خودکار از دیتابیس پرایمری یا استندبای های دیگه اون آرکایو رو جایگزین اون آرکایوی که مثلا خراب شده گم شده میکنه. سرویسی دیگه که وجود داره اپلای سرویسه که کار اپلای کردن ردوهایی که از دیتابیس پرایمری به دیتابیس استندبای منتقل شدن رو انجام میده که این کار توی فیزیکال استندبای دیتابیس با ریدو اپلای انجام میشه و توی لاجیکال استندبای دیتابیس با SQL اپلای. این اجرای یه سری دستورات SQL برای رول ترانزیشن که سویچ اوور و فیل اوور که در مورد صحبت معماری دیتاگارد. توی معماری دیتابیس به صورت معمول وقتی که یه دستور DML یا DDL زده میشه، اوراکل میاد از روی این دستور DML یا DDL یه اینترنال فرمت در میاد و که به این اینترنال فرمت تو اوراکل میگن ریدوندنسی. این ریدوندنسی رو اوراکل تو هر جای اون ردوال بافر که تو حافظه جا باشه مینویسه. بعد وقتی که بعد طی زمانهای مشخص، مثلا 3 ثانیه یه بار، وقتی 1/3 لاگ بافر پر بشه یا 1 مگا لاگ بافر پر بشه، لاگ رایتر بک‌گراند پروسس لاگ رایتر فعال میشه و ردوال آخرین لاگ فایلی که کارنته منتقل میکنه.
بعد یکی از اون زمانهای دیگه‌ای که لاگ رایتر فعال میشه زمان کامیت، یعنی موقعی که کاربر دستور کامیت رو میزنه دقیقا مثل دستور DML یا DDL از روی اون دستور کامیت ردو انتری ساخته میشه، تو ردو لاگ بافر نوشته میشه. بعد از اینکه این کار انجام شد باز هم موقع کامیت علاوه بر اون زمانهای دیگه لاگ رایتر فعال میشه و محتویات ردو لاگ بافر رو توی ردو لاگ فایل مینویسه. پس تو مواقع معمول موقعی که دیتا استندبای نداریم کاربر وقتی پیغام اکنالج مبنی بر اینکه کامیت انجام شده رو میگیره که لاگ رایتر فعال بشه و محتویات ردو لاگ بافر توی آنلاین ردو لاگ فایل منتقل بشه. وقتی که دیتا گارد کانفیگور میکنیم چند تا بک‌گراند پروسس دیگه به بک‌گراند پروسس های معمول دیتابیس اضافه میشن. مثلا سمت پرایمری LNS رو داریم، لاگ رایتر نتورک سرور، و سمت استندبای ریموت فایل سرور و MRP و LSP که منیج ریکاوری پروسس و لاجیکال استندبای پروسس. دو جور میتونیم دیتا گاردمون رو کانفیگ بکنیم، یکی حالت اسینکرونایز، یکی حالت سینکرونایز. تو حالت سینکرونایز وقتی که یوزر میگه کاربر میگه کامیت، باز هم از روی دستور کامیت شما یه ردو انتری ساخته میشه، توی ردو لاگ بافر گذاشته میشه، لاگ رایتر فعال میشه، محتویات ردو لاگ رایتر فعال میشه، محتویات ردو بافر رو توی آنلاین ردو لاگ فایل مینویسه. بعدش میتونی دارم از این وقتی که دستور کامیت زده میشه تو حالت الان سینکرونایز توضیح میدم. وقتی که دستور کامیت زده میشه کامیت دستورش ردومتری ساخته میشه، توی ردو لاگ بافر گذاشته میشه، لاگ رایتر فعال میشه و محتویات ردو لاگ بافر رو ردو لاگ فایل منتقل میشه. ولی کاربر در پیمان مبنی که کامیت انجام شدن نمیبینه تا زمانی که یک پروسه دیگه کامل بشه. LNS فعال میشه و محتویات ردو لاگ بافر از طریق ارائه به RFS منتقل میکنه. RFS ردو لاگ هایی که منتقل شده رو توی استندبای ردو لاگ فایل مینویسه. بعد از اینکه کار نوشتن کامل به صورت کامل تموم شد، یه پیامی از طرف RFS به LNS تبدیل بر اینکه کار نوشتن ردو تموم شده داده میشه و LNS هم لاگ رایتر رو از این موضوع باخبر میکنه. وقتی این پروسه به صورت کامل انجام شد، لاگ رایتر به کاربر پیغام عملی بر اینکه کامیت انجام شده رو میده. خب این ممکنه یه پروسه خیلی طول بکشه و میشه، ولی توی این روش شما دیتا کلاس نخواهید داشت و اگه شما از پرفورمنس نتورک مطمئن باشید استفاده کردن از این روش کلا خیلی میتونه خوب باشه که دیتا کلاس دارید. تو حالت اسینکرونایز وقتی کاربر میگه کامیت، محتویات ردو لاگ بافر به ردو لاگ فایل منتقل میشن و توسط لاگ رایتر و لاگ رایتر پیغام کامیت رو به کاربر میده. این پروسه یعنی اینکه LNS فعال میشه و محتویات ردو بافر رو میخونه، یا از روی ردو بافر اگه نتونه توی زمان از ردو بافر بخونه از آنلاین ردو لاگ فایل میخونه به RFS منتقل میکنه و RFS هم توی استندبای ردو لاگ فایل مینویسه. ولی کاربر منتظر نمیمونه که پیغام کامیت شده، یعنی اکنالج کامیت شده همون موقع که لاگ رایتر فعال توی ردو لاگ فایل پرایمری دیتابیس نوشت میگیره. بخاطر همین این از لحاظ پرفورمنسی خب برای دیتابیس پرایمری بهتره. یه چیزی که
توی سطح استندبای دو بک‌گراند پروسس دیگه هم هستن به نام MRP و LSP که اگه شما فیزیکال استندبای دیتابیس رو راه اندازی کنید MRP میاد بالا و اگه شما لاجیکال استندبای دیتابیس داشته باشید LSP میاد بالا. وقتی که کار نوشتن ردا توی استندبای تموم شد این دو تا بک‌گراند پروسس کار خوندن و اپلای کردن رداها رو حالا یا از طریق اجرای دستورات SQL یا اپلای کردن همون رو روی استندبای دیتابیس رو می‌دونن که این باعث سیاه‌بینی داشتن دیتابیس استندبای دیتابیس اصلی میشه. حالا اینجا ممکنه اتفاق بیفته، ممکنه که یه موقعی ارتباط بین دیتابیس پرایمری و دیتابیس استندبای مشکل بشه و NLS نتونه رداها رو به اوراکل منتقل کنه و تو استندبای نوشته بشه، تو استندبای رداهای فایل نوشته بشه. توی این حالاتی یکی از وظایف ردو ترانسپورت سرویس که گفتیم اینه که ریزالو کردن این گپ و حل بشه به صورت اتوماتیک. حالا چجوری این کار رو انجام میده؟ توی چنین حالاتی لاگرایتر فعال میشه روی اون محتویات ردو بافر رو می‌نویسه توی ردو فایل و بک‌گراند چون دیگه یه زمانی داره میگذره بک‌گراند پروسس آرک محتویات ردو فایل رو آرکایو میکنه. بعد یکی از وظایف آرک اینه که توی این زمانی که استندبای مشکل داره یه پینگی دیتابیس استندبای پینگ میکنه. بعد وقتی که دیتابیس استندبای به وضعیت عادی خودش برگشت از آرک از طریق RFS از کنترل فایل استندبای کوئری میگیره تا بفهمه آخرین سیکونسی که منتقل شده بوده چی بوده. بعد شروع میکنه به منتقل کردن از طریق اوراکل منتقل کردن این آرشیوا یا اون به RFS که اونم دوباره همون پروسه رو انجام میده و توی آرکایوهای دیتابیس استندبای بنویسه. فقط در ترتیب زمان که این مشکل حل میشه LNS هم کارش رو انجام میده و این کار به صورت بک‌گراند انجام میشه. بعد اینکه این موضوعی وجود داره اگر اینکه چه مقدار طول میکشه که این گپ ریزالو بشه، چه زمان طول میکشه به مقدار اون گپی که اتفاق افتاده و همچنین شبکه شما بستگی داره. بعد چون ممکنه که پرفورمنس نتورک شما پایین باشه اومده شد ردو ترانسپورت سرویس اومده تو پارامتر رو در اختیار گذاشته که شما تو اون پارامتر رو توی لاگ آرکایو بیساتون میتونید مشخص. یکی کامپرشن، یکی ماکسیموم کانکشن. کامپرشن میاد رداها رو قبل از اینکه منتقل بشن کامپرس میکنه و ماکسیموم کانکشن اینجا گفتیم که بک‌گراند پروسس آرک وظیفه این رو داره که به RFS آرکایو رو منتقل کنه. اگه شما ماکسیموم کانکشن رو بیشتر از یک نصف کنید بیشتر از یک آرک فعال میشه که باعث میشه مثل پارالل این کار انجام میشه. طبق معماری که گفته شد حالت سینک و حالت AC شما میتونید توی 3 حالت مختلف دیتاگاردتون رو کانفیگور کنید. دیتا ماکسیموم پرفورمنس که این دیفالتشه، یعنی اگه شما چیزی مشخص نکنید به صورت ماکسیموم پرفورمنس، یکی ماکسیموم اویلیبیلیتی، یکی هم ماکسیموم پروتکشن. این که شما کدوم یکی از این حالت رو انتخاب میکنید و کاملا بستگی به بیزینس سایت شما داره. و توی حالت اگه پرفورمنس دیتابیس اصلیتون خیلی مهم باشه میتونید از ماکسیموم پرفورمنس استفاده کنید و همچنین اویلیبیلیتی و پروتکشن. توی ماکسیموم پرفورمنس در واقع همون حالت اسینکرونایزه که کاربر وقتی پیغام کامیشنش رو میگیره که لاگرایتر فعال بشه و لاگ بافر محتویات لاگ بافر رو روی لاگ فایل دیتابیس پرایمری بنویسه و اصلا منتظر این پروسه نمیشه که اون کار انجامش رو توی استندبای لاگ فایل هم به دوام منتقل بشه.
خب این اثر رو روی دیتابیس اصلی داره و باعث میشه که پرفورمنس دیتابیس اصلی صدمه وارد نشه. ولی خب مطمئناً اگه یه اتفاقی بیفته شما دیتا لاس دارید. تو حالت ماکسیموم اویلیبیلیتی حالت سینکرونایزه، یعنی اینکه شما وقتی پیغام کامپیوترش رو میگیره که لاگ رایتر فعال بشه روی ردولاگ فایلای دیتابیس پرایمری بنویسه ردولاگ فایل رو و همچنین به یکی از ردوها به یکی از استندبای ها منتقل بشه. ولی اگه دیتابیس استندبای به یک مشکلی بر بخوره مثل ماکسیموم پرفورمنس عمل میکنه، یعنی تو اون وقت فقط ردوها رو توی ردولاگ فایلای دیتابیس پرایمری مینویسه، یعنی تا حدی که به اویلیبیلیتی دیتابیس اصلی آسیبی وارد بشه. تو حالت ماکسیموم پروتکشن تو این حالت اصلا دیتا لاس نداریم، چون کاربر وقتی پیغام کامپیوترش رو میگیره که ردو هم به ردولاگ فایل‌های دیتابیس پرایمری هم به ردوهای دیتابیس هم به یکی از استندبای منتقل میشن و اگه نتونه یه زمان بذاره و نتونه به یکی از حداقل یکی از استندبای منتقل کنه دیتابیس اصلی رو شاتداون میکنه و تو این حالت اوراکل پیشنهاد میده که برای اینکه از شاتداون شدن دیتابیس اصلی جلوگیری بشه شما بیشتر از یه دونه استندبای داشته باشین که اگه برای یکیش اتفاقی افتاد اون یکی استندبای ها باشه. ریل تایم اپلای که از آپشن های اوراکل دیتا گارد که از اوراکل تنجی اضافه شده. توی این حالت وقتی که شما ریل تایم اپلای رو فعال می‌کنید بک‌گراند پروسس هایی که کار ریکاوری رو دارن مستقیما از توی استندبای رو لاگ ها ردوها رو میخونن و اپلای میکنن. اگه شما این حالت فعال نکنید باید اول اون ردوها آرشیو بشن و از توی آرشیو ها بک‌گراند پروسس ها محتویات رو میخونن و اپلای میکنن و توی فیزیکال استندبای دیتابیس میتونید با زدن این دستورها این حالت رو فعال کنید. توی فیزیکال استندبای دیتابیس با اون حالت ریدو اپلایر و توی حالت لاجیکال اپلایر با اسکیول اپلایر و اینکه فعال کردنش کلا باعث میشه که سویچ اوور و فیل اوور زودتر انجام بشن و اینکه دیتابیس استندبایتون خیلی بروزتر باشه نسبت به حالتی که آپشن فعال نباشه. رول ترانزیشن یکی از سرویس‌های اوراکل دیتا گارده. ممکن کلا دو تا نقش اصلی توی دیتا گارد برای دیتابیس در نظر گرفته میشه، یکی پرایمری یکی استندبای. یکی پرایمری استندبای که شما میتونین توی مواقع مختلف این نقشه رو جابجا کنید که با استفاده از سویچ اوور و فیل اوور این کار امکان پذیره. سویچ اوور برای مواقعی که شما میخواین یه تغییر سخت افزاری یا تغییر تو او اس تون بدید، دیتابیس اصلیتون رو به دیتابیس استندبای تبدیل کنید و برعکس، و موقعی که اون تغییر دادید میتونید دوباره نقشه دیتابیس رو عوض کنید. ولی فیل اوور کاملا برای مواقعی که یه اتفاقی برای دیتابیس اصلیتون میفته که شما ناچار و مجبورین که دیتابیستون به دیتابیس استندبایتون فیل اوور کنید و از دیتابیس استندبایتون به جای دیتابیس اصلی استفاده کنید. و اگه دیتا گارد بروکر داشته باشین میتونین از فست استارت فیل اوور استفاده کنین که در واقع خودش به صورت اتوماتیک اگه یه سری شرایطی در نظر میگیره، اگه اون شرایط اتفاق افتاد به فیل اوور میکنه که این دو تا یه مزیت داره ولی یه سری معایب هم داره. مزیتش اینه که خب به صورت اتوماتیک این کار انجام میگیره و اصلا نیازی به دخالت دی بی ای نیست، ولی حالت هم داره که دی بی ای دیگه نمیتونه رو شرایط کنترل داشته باشه، یعنی اون فقط اون میتونه شرایط رو در نظر بگیره و ممکنه یه شرایطی باشه که اصلا نیاز نباشه واقعا فیل اوور انجام شه ولی اون تشخیص بده که مثلا باید فیل اوور انجام بشه. اوراکل اکتیو دیتا گارد که فیچرهای
اوراکل LMNG که به صورت یه لایسنس جداگونه است، یعنی مثل خود دیتا گارد نیست که شما اگه لایسنس اوراکل دیتابیس انترپرایز ادیشن رو خریده باشین میتونین دیتا گارد رو کانفیگور کنین، ولی برای اکتیو دیتا گارد باید یه پول جداگونه پرداخت بشه. وقتی لایسنس که یه سری ویژگی‌های بیشتری نسبت به معمولی داره، این که وقتی که شما از اکتیو دیتا گارد استفاده میکنید میتونید دیتابیس فیزیکالتون رو اوورید کنید، برای کارهای بکاپ گیری و گزارشگیری ازش استفاده کنید. یکی از چیزهای مواردی که داره اتوماتیک بلاک ریپلیه. اگه یه بلاکی سمت دیتابیس پرایمری کراپ بشه، اوراکل به صورت اتوماتیک بلاک متناظر اون رو تو استندبای نگاه میکنه. اگه بلاک متناظر اون سالم باشه، اون بلاک رو جایگزین بلاکیه که توی دیتابیس پرایمری هست میکنه و این برای مواقعی که مثلا فیزیکال کراپشن داریم که معمولا وقتی فیزیکال کراپشن یا کراپشن سخت افزاری حراوی سخت افزاری داریم، اون بلاک متناظرش توی استندبای سالم و اینکه اگه از دیتا گارد استفاده کنید میتونید سمت استندبای بلاک چینج ترنکینگ رو فعال کنید. برای پیاده سازی من اینجا یه سری فقط مراحل رو به صورت کلی در مورد حالا چون از لحاظ زمانی هم تو بود فقط به صورت کلی که برای پیاده سازی فیزیکال استندبای دیتابیس چه مراحلی وجود داره. فقط چند تا نکته کلی قبلش این که یه سری پیش نیازا وجود داره و اینکه از اوراکل LMNG اوراکل خیلی نسبت به اینکه شما میتونین از لحاظ مثلا سخت افزاری CPI متفاوت روی سیستم‌های استندبای و پرایمری مثلا ویژگی‌های سخت افزاری متفاوتی داشته باشن. مثلا OS باینری ها میتونن متفاوت باشن از 32 بیت تا 64 بیت و باینری های دیتابیس میتونه متفاوت باشه و از این لحاظ که پلتفرم‌ها میتونن متفاوت باشن. یه داکیومنتی تو اوراکل ساپورت هست که توی اون نوشته شده که مثلا شما پلتفرم آیدی خودتون رو نگاه میکنید و میتونین ببینید که با کدوم پلتفرم آیدی دیگه سازگاره. اگه اون تو لیست باشه شما میتونین که دو تا نسخه متفاوت از OS مثلا روی پرایمری و فیزیکالتون داشته باشه. مثلا تو حالتهای لینوکس و ویندوز من میدونم که میشه مثلا این کار رو انجام داد. ولی از لحاظ نسخه اوراکلی که نصب می‌کنین دقیقاً باید پرایمری و استندبای ریلیز برابر داشته باشن مگر در مواردی که قرار رولینگ آپگرید و اینا انجام بشه. در لاجیکال استندبای دیتابیس و اول باید مطمئن بشین که دیتابیس پرایمریتون تو مود آرکایو قرار داره. فورس لاگین حتما باید فعال باشه. فورس لاگین برای اینه که همه تغییرات حتما لاگ بشن و مثلا اگه توی یه کاربری توی دستورش از دستور نو لاگین هم استفاده کرده باشه، وقتی فورس لاگین رو فعال کرده باشه اونو ندید میگیره، یعنی همه دستورات لاگ میشن. بعد یه سری پارامترها باید سمت دیتابیس پرایمریتون تغییر داده بشن و دو جور میتونید استندبای دیتابیس رو بسازید. دو جور که حالا یعنی بیشتر، ولی اگه بخواید از آرمن استفاده کنید میتونید خودتون مستقیم بکاپ بگیرین از فایلاتون، حالا کنترل فایل و دیتا فایل و اینا و اون رو به دیتابیس استندبای منتقل کنید و اونجا ریستور کنید. و اینکه میتونید از دستور داپلیکیت آرمن که خودش به صورت اگه اکتیوش رو استفاده کنید میتونید به صورت آنلاین از دیتا فایل سمت پرایمری بکاپ بگیره. و اگه خواستین بکاپ خودتون بگیرید که واسه از آرمن از بکاپ از دیتا فایل و کنترل فایل کپی میگیرید و پارامتر فایل و پسورد فایل و همه اینا رو به دیتابیس استندبای منتقل میکنید، ریستور انجام میدید. باید مطمئن باشین که اوراکل نت حتما روی دیتابیس پرایمری و دیتابیس استندبای درست کانفیگور شده باشه و که باید حتما آنلاین ریدولاک فایل و استندبای ریدولاک فایل رو بس ایجاد کنین و اینکه با استفاده از این دستور میتونید
کار اپلای کردن ردوها انجام بشه که اون قسمت یوزینگ کارنت لاگ فایلش دقیقاً همونه که از ریل تایم اپلای استفاده میکنه و دیسکانکت فرام سشن هم این کار توی بک‌گراند انجام میگیره. اگه اینو نزنین دقیقاً توی فورگراند این کار انجام میشه و آخر هم که بعد از اینکه داره خوب کار میکنه مطمئن باشید. و برای نگهداری و مدیریت استندبایتون میتونید از راه‌حل‌های متفاوتی کمک بگیرید. یکی ویوهای دیتا دیکشنری هستن که ویوهای دیتا دیکشنری هستن که انواع اقسام ویوها وجود داره که شما میتونید مشخص کنید که الان گپی وجود داره یا اینکه کدوم چیزا منتقل شدن. و یکی هم که دیتا گارد بروکره که هم یک اینترفیس کامند لاینی داره DGMGR و یکی هم که وقتی دیتا گارد بروکر رو کانفیگ کنید میتونید از توی انترپرایز منیجر استندبایتون رو کنترل کنید. و کلا راه اندازی دیتا گارد بروکر سر مزیت‌ها نسبت به اینکه مثلا کامند لاینی بخواید دستور بزنید داره. یکی از مواردی که خیلی اهمیت داره سویچ اوور و فیل اوور رو برای ما خیلی راحت تر میکنه و با استفاده از یه کامند دقیقاً میتونید اون کار رو انجام بدید. آخرم این که برای کلا یه سری تکنولوژی‌های دیگه‌ای وجود دارن که شما اگر از اینا به همراه دیتا گارد استفاده کنید میتونه به بالا بردن سطح اویلیبیلیتیتون کمک بیشتری بکنه تا اینکه فقط از یکی از این تکنولوژی‌ها استفاده کنید. یکی از اونها اوراکل رکیه که حالا با همه ویژگی‌هایی که داره موقعی که اینستنس فیلر یا اینستنس کرنچ داره میتونه بهمون کمک بکنه و این به همراه دیتا گارد که موقعی که دیتابیسمون آسیب می‌بینه میتونه کمک بیشتری به بالا بردن اویلیبیلیتی کمک کنه. و از لحاظ اینکه چجوری میتونین کانفیگ بکنید هیچ محدود معماری که میتونین استفاده کنید هیچ محدودیتی وجود نداره. یعنی شما میتونین دیتابیس اصلیتون سینگل اینستنس باشه، فیزیکال دیتابیس استندبایتون رک باشه یا اینکه برعکس و فلش بک دیتابیس و ریکاوری منیجر هم که با فلش بک دیتابیس با امکان اینکه شما میتونید به یه نقطه قبل برگردید، یه نقطه زمانی قبل برگردید و خب خطاهایی که ممکنه توسط کاربر یا چیزش رو پوشش میده و ریکاوری منیجر هم با ریستور و ریکاور کردن فایلایی که فایل‌ها و خطاهایی که ممکنه اتفاق بیفته پوشش میده. و این دوتا علاوه بر این که حالا موقعی که یه خرابی رخ میده میتونن کمک بکنن به خود استندبای هم کمک میکنن. همونجوری گفتیم شما میتونید از دستور داپلیکیت آرمن استفاده کنین که برای ایجاد استندبای دیتابیس و اینکه میتونین وقتی استندبای دیتابیس دارین کانفیگور کنین که بکاپاتون روی استندبای گرفته بشه. و فلش بک دیتابیس هم مثلا وقتی که یه فیل اوور رخ میده و شما سویچ میکنید به دیتابیس استندبایتون و اون به عنوان پرایمری میشه، وقتی که اون مشکل دیتابیس پرایمری اون که قبلا پرایمری بوده حل بشه شما میتونید فلش بک کنید و از اون دوباره به عنوان دیتابیس استندبایتون استفاده کنید. این سوالی باشه پالیسی که استفاده می‌کنه برای چی هست؟ چرا؟ چون ممکنه توی سازمان در طول مثلا حضور داشته باشه. اگر به مدتی مثلا کاری نتورک داشته باشه نخواد این فعلا انجام بشه. این مشکل رو حل کنه. علتش هم چی باشه؟ اون استندبای سرور اون ابراز منابع سخت افزاری ضعیف‌تر باشه. اگر بخواد فعلا انجام بشه این پالیسی چی هست؟ کلا یه سری شرایطی رو اینکه در نظر میگیره و خب دیگه گفتم همونجوری که DBA نمیتونه رو اون شرایط کنترل داشته باشه. یعنی اگه خودش تشخیص بده که یا ابزروری داره که حالا کانفیگور کردنش اگه تشخیص بده که مثلا اون شرایط اتفاق افتاده اون کار انجام میده. ولی کلا هم یه پارامتری وجود داره
فکر کنم نت تایمات یا همچین چیزی. شما اون وقتی روی اون به همون دیتا لاگ آرکایو دسته پاس یعنی اون تو اون قرار میدین، میتونین که مثلا بگین که تا اینقدر زمان صبر کنه که اون اتفاقای نتورکی و اینا مثلا حل بشه و به طور معمول اون پارامتر وجود نداره، ولی اینکه میتونین روی شرایط کنترل داشته باشین تا اونجایی که من میدونم نه. یعنی بعد اگه میخواین که حتما صبر کنه که مشکلات اینا حل بشه، نه، یعنی اون شرایط نمیتونه چیز داشته باشه. میخوام بدونم کاری که دیتاگار روی دیتابیس پرایمری ایجاد میکنه چه میزان هستش و چجوری قابل استفاده است؟ بستگی به همون پروتکشن مودایی که انتخاب میکنین داره. یعنی اگه شما حالت یعنی پیش تقریبا به صورت دیفالت هم همون ماکسیمم پرفورمنس فعاله و تو اون حالت هیچ اتفاقی روی دیتابیس اصلیتون نمیفته، بار خاصی ایجاد نمیشه که مثلا بگی که پرفورمنس دیتابیس اصلیتون به مشکل ایجاد میشه. ولی اگه حالتهای دیگر رو کانفیگور کنید قطعاً یه سری باری رو داره، مثلا مخصوصا حالت ماکسیمم پروتکشن که اون باعث میشه که یعنی کاربر جواب کامیت کاربر منتظر اینه که اون پروسه که مثلا LNS بر اون کار رو انجام بده و اینا انجام بشه. و اگه شما مثلا یه نتورکتون خوب پرفورمنس خوبی نداشته باشه قطعاً یه اوورهدی رو روی دیتابیس اصلیتون میذاره. ولی تو حالت ماکسیمم پرفورمنس نه. سوال بعدی که زمان گفتیم که یه پروسس، یه بک‌گراند پروسس هستش که اگر گپ ایجاد بشه به صورت اتوماتیک میاد گپ رو برطرف کنه. این تا چه مدت زمان مثلا اگر حالا مشکل شبکه‌ای داشته باشیم گپ رو برطرف کنه؟ مثلا من اینترنتی دیتابیس رو انداختم و حالا اگر مثلا زیر یک ساعت باشه، اگر مثلا یه دونه از آرکایوها منتقل نشه به صورت اتوماتیک بعدا منتقل میشه. اگر زمان بیش از یک ساعت باشه این گپ میمونه. اینو پارامتری برای تنظیم کردن این مورد وجود داره یا نه؟ آرکایوها منتقل نشه یا همون لاگ فایلا، یعنی اون پروسه‌ای که اول تو مموری دیتاگارد انجام شدیم که اون هست. حالا اگه یک گپی اتفاق بیفته، فقط گفتم توضیح دادم یه پارامتری وجود داره به نام نت تایما که اونو شما میتونید تنظیم کنید که تا اون مدت زمان صبر کنه که مثلا اگه یه اختلال شبکه‌ای وسط وجود داره سریع مثلا اقدام به انجام کاری نکنه. اون نت‌تایم‌ها فکر کنم برای اکنولج گرفتن باشه. تو حالتی که ما می‌خوایم اکنولج بگیریم اون نت‌تایم‌ها میگه تو این زمان اکنولج رو بگیریم، اگر از این زمان گذشت دیگه اکنولج نمی‌گیریم. ولی مثلا میگم گپ ایجاد بشه، مثلا یه دونه از آرکایوها منتقل نشده و اپلای نشده، حالا اگر قطعی شبکه بیش از یک ساعت زمان ببره این به صورت اتوماتیک منتقل میشه و باید بالا دسترسی اون آرکایو رو کپی بکنی سمت استندبای و اونجا اپلایش بکنی و حالا باقی توصیه دارم. می‌خواستم بگم پارامتری وجود داره که بشه این زمان رو بیشترش کرد یا من تا حالا پارامتری در این زمان شدم باشه و من خبر ندارم اطلاعات ممکن. مرسی. خیلی ممنون، تشکر میکنم از سرکار خانم شاکری. دوستان یه خواهشی داشتم برای اینکه حالا یه مقدار پاورپوینت ها رو هم فکر می‌کنم بهتر بتونید ببینید، اگر براتون امکان داره صندلی‌های وسط رو بشینید ممنونتون میشم. برای ادامه کار هم جناب آقای حسن‌پور در خدمتشون خواهیم بود با در رابطه با اوراکل اپکس را از کجا شروع کنیم. ممنون.